سلام آقا اکبر. سلام دوستان عزیز. حال شما خوبه؟ قربونت تو بشم. چه کار میکنی با زحمتای ما؟ خواهش میکنم، قربونت هم هستم. زحمتی نیست، اگرم باشه در خدمت دوستان کشتیگیر و قهرمان باعث افتخار ماست که در کنار شما جوونا هستیم. این نظر لطف شما باعث اگه داشته باشیم تجربه کوچیکی در خدمت شما باشیم. ما خوشحال میشیم. عرضم حضور شما اینجا باشگاه آسم مولهایم و یه جمع بچهای ایرانی هستن که ماشاءالله همشون قهرمان‌های اسبق ایران هستن. خود مهد آقا حاطب، بر بچهای دیگه علی آقا، مجید خان. بالاخره ما جمع شدیم دور هم بلکه بتونیم اینجا یک جمع ورزشکار ایرانی رو جلوه بدیم و به این امید که باعث سربلندی ایرانی‌ها باشیم و توی محفل کوچیک ورزشی که هست اینجا بتونیم یه نماینده خوبی از ملت سرافراز ایران باشیم و من فکر میکنم با ورزش و مخصوصا ورزش کشتی که ما داریم و تو دنیا شاید بتونم بگم جزو برترین کشورهای دنیا کشتی دنیا رو هست، ما بتونیم اینجا این ارث مقدس رو ادامه بدیم و بتونیم اینجا به قول معروف نماینده خوبی از کشورمون برای ایرانیا و خودمون باشیم. تشکر میکنم از تمام بچه‌هایی که اینجا زحمت میکشن به عنوان مربی، به عنوان خدمتکار، هر چی هستن اینجا و این باشگاه رو دارن میچرخونن و ما خوشحال میشیم از دوستان عزیز ایرانی که به هر وسیله‌ای بتونن به این باشگاه کمک کنن، حالا چه مالی، چه قدمن، چه زبانن، به هر ترتیبی تا بتونیم چراغ این باشگاه روشن باشه و ما ایرانی‌ها جمعمون جمع باشه، گسترده تر بشه و همونجوری که گفتم بتونیم مؤثر باشیم برای جمع‌آوری بقیه بچه‌های ایرانی که اینجا تو کلن هستن و همین دیگه. آرزوی موفقیت و سلامتی برای تمام بچه‌ها دارم. ان شاءالله که هر جا هستید، کسایی هم که این فیلمو می‌بینن من بهشون سلام میکنم، عرض ادب دارم و عرضم حضور شما که در ضمن تبریک سال نورم که حالا متاسفانه گذشته شده ولی به همتون میگم موفق و معین ما هم یه سوال داریم خدمت اون آقا اکبر. شما به عنوان یه پیشکسوت و یه مربی خوب اینجا این بچه‌ها امیدی هست که تو مسابقات هلند که سطح هم خیلی بالایی نداره بتونن مقام بیارن؟ والا عرضم بوده اولا که ما مخلص شماییم، ما پیشکسوتی که خیلی لطف کردید در حق ما. والا بر بچه‌ها اینجا همونجوری که گفتم اینا واقعا تو سطح ملی کشور. این محمد آقا که خودش داره فیلم میگیره، آقا حاطب که باهاتون صحبت کردم، اینا جزو کشتیگیرای مقامدار ایران بودن. واقعا این مسابقه هلند برای اینا رقمی نیست، ولی خب بالاخره هیچ مسابقه‌ای هم آدم نباید حریفی رو دست کم بگیره و بگه که اینا هیچ نیستن. بچه‌ها الحمدلله تمریناشون خیلی خوبه و اگه همینجوری پیش بره ما 100% میتونیم توی سال آینده اینجا تو باشگاهمون رو به امید خدا توی مرحله بالاتر بیاریم که تو سطح‌های ارث بوندسلیگا او سایت بوندسلیگا خلاصه میتونیم اونجا شرکت کنیم و من امیدوارم که توی این مسابقه‌ای که تقریبا یک ماه دیگه از توی هلنده بچه‌های ایران اسم ایران و ایرانی رو اونجا به واقعا سرافراز ببرن بالا و اونجا نشون بدن که بچه‌های ایرانی با تمام مشکلاتی که تو خارج از کشور دارن اینجا هنوز سرافرازی ایران و پرچم ایران رو میتونن مقتدر و دست در نکنه و ما هم وسط آرزوی موفقیت میکنیم ان شاءالله که سایه سرت همیشه بالای سر کشتیگیری اینجا باشه. قربون تو بشم. دست در نکنه. آرزو موفقیت همه بچه‌های ایرانی تو هر کجای دنیا که هستن. قربونت. خدا قربونت.